با سلام خدمت همراهان کوکستان. در راستای فیلم قبلی که گفتیم آشناییت بیشتر و یکی دوستان سنگایی رو که جمع آوری کرده بودن یه خورده ضعیف بود و معرفی سنگا مثل که دوچار مشکلن دوستان. بین اینجا همین کنار پلسازی بعضی چیا رو یک نوع سنگ رسوبی به نام برش عمو جان. خب ای از همون سنگایی که به این زاوی وقتی اینا رو دیدن اینا شاب سنگ نیست، این شاب سنگایی هم داریم به همین سبک. این شاب سنگ نیست، این سنگ برش یه نوع سنگ رسوبی هستش همونجا که از خرده ریز سنگای مخروطی تشکیل شدن. کنگلومرا همین سنگا مخروطی ترن، اینا رسوباتن کم کم رو هم دیگه تلمبار شدن و رسوبات آهکی، یعنی همون سنگ کربنات کلسیوم خودمونه که میگن تو کوره بداریم میشه آهک. این تقریبا پایش همونه. بیاین جلوتر همون جان که تصاویر واضح‌تر بیفته که اینا رو جمع نکنن دوستان، اینا به درد کار کاسه و اینا مخوره. این هم یه سبکشه. این سنگ مالون همون جان، سنگیه که برای پلسازی استفاده میشه، داره همین دانه‌های رسوبی هم هستش، رگه‌های سیلیسی وسط اینا معمولا تشکیل میشه و این سنگ برای پلسازی و کسایی که کارشون معادنه میخوان برای معدن استفاده کنن، این سنگ مثلا به درد کار معدن کارا میخوره. این سنگ از خانواده هماتیت همون جان، یعنی از سنگ‌های آهنی که ترکیب شده با بافت‌های چی؟ با بافت‌های کربناته. خب یک رسوباتی است که از هماتیت و اکسیدهای آهن ترکیب شدن. خب بریم حالا اینجا بافتای رسوبی چطور تبدیل به سنگ میشه. این بافت رسوبی الان همونجا این همین سنگ هاست که اینا بر اثر فشار طبقات فوقانی همونجا میتونه آب یا گلولای بالای سر باشه. این گلولای‌ها که اومدن وسط اینا یه مقداری آب داشته همونجا، فشار طبقات فوقانی خودش باعث شده که این گلولای‌ها این آب وسط اینا کم کم تخلیه بشه بر اثر فشار طبقات فوقانی، چی از جنس خودش باشه، یعنی گلولای تلمبار شده رو هم باشه، چی کیلومترها و مترها صدها متر آب باشه روی اینا، کم کم باعث میشه که این فشار طبقات فوقانی اینا رو تبدیل به سنگ کنه. خب بریم که این دیگه معروفی سالتر، این به روش سالتر بود چون من انتظار بالاتری از دوستانی که فیلم ها رو دیده بودن داشتم، در حد توانایی خودمون، در حد توضیحات که ما تو فیلم هامون داشتیم. حالا انتظار من واقعیتش بالاتر بود، ولی دوستان مشابه که دوستانی که اومده بودن قدم رو چشم ما گذاشته بودن، سنگایی رو که جمع کردن یه خورده نظرگیر نبود. بیاین اینجا این سنگ رو میبینی عمو جان، این هم یک نوع عقیق در حال رسیدنه، یعنی از شرایط خارج شده، شرایط رسیدن این مخاطن نور رد میکنه اونجا میبینی در حال رسیده شدن بوده که برسه. خب اون سیلیس هنوز لکه‌های سیلیسی وسطش هست، عقیق در حال رسیده شدن بوده. اینم یه توپ سنگ هستش عمو جان. توپ سنگ ها حتما باید گرد باشن عمو جان؟ نه، به جایی که توپ سنگ ها تشکیل میشن عمو جان بستگی داره. این یه توپ سنگ عقیق هستش، ممکنه وسطش شجر باشه، اینا وسطش شجر یا ژئود یعنی زمین نما، چیزی شبیه به زمین، همون گردی زمین. همه توپ سنگ ها یا سنگ های توپی گرد نیستن عمو جان. حالا بریم که شاید تو این مسیر رو من تا حالا نیومدم عمو جان و نمیدونم چیزی تو این مسیر خواهد بود. انشالله که بتونیم چیای خوبی رو تو این مسیر پیدا کنیم و توضیحاتی در حد توانایی خودمون برای دوستان بدیم که شکارهای موفق‌تری تو طبیعت تجربه کنن. این همون سنگ همونجا، این مالون هست، این سنگ مالون سبز هستش، سبزیش نظرشون رو نگیره که اون سبزی مال مالون هستش. نیا این یه نه توپ سنگه، نیا این توپ سنگ عقیق رسیده است همونجا. میاد جلوتر، این یک توپ سنگ کامله یا یه توپی کامله. چطور بفهمین توپی تست شده یا نشده؟ اگر این زدگی کنار تیز بوده موجان، یعنی کار دست طرف تستش کرده، یه ضربه بهش زده که گوشش بفهمه. اگر دیدی نه تیز نیست، دستتون رو بهش میکشین، خود طبیعت داخل سنگا که بوده بر اثر فشار خودش شکسته شده. معمولا تو بافتای سنگ‌هایی که یه خورده نمکشون بالاتره، آهکی، یه خورده گچی، شورن، معمولا سنگ‌ها تو این بافتا شکنندن. توپیا معمولا شکستگی طبیعی دارن و اونا تست نشدن. از توپیا بیشترین تنوع
تنوع رو من بگم که از سنگا که مثلا چیای آدم انتظار نداره گاهن خیلی به زبون ساده از توپیا در میاد. یه توپی هستش آمتیست در میاد، بسته به محل استخراجش هم داره عمو جان، ولی اینو نمیشه قاعده کلی در نظر گرفت. بعضی هستش که تو مناطق گلم استخراج میشه عقیق خالصه یا مثلا در اومده آمتیست در اومده. یک زمان هم هستش که از منطقه توپی استخراج شده عمو جان که هیچی مثلا تو مناطق گل استخراج نشده و گلدار در اومده. این سنگای سیاه رنگ که جمع کرده اینو همون سنگ پا هست عمو جان، یعنی سنگ بازالتی عمو جان، این سنگ پای به همون زبون سادهش. اینا رو اگر گویی نکنن عمو جان، خب حالا ببخشید دوستان خواهند بخشید که بگن رو سنگ را رفتیش، اینو اگر گویی کنن چرا تو قدیم عمو جان، حالا این مسائل حاشیه‌ای هم بگم در حد توانایی و اطلاعات خودمون، قدیم تو حموما سنگ پا میکشیدن عمو جان، یکی از این که کبد چرب رو برطرف میکنه. هر سنگ خاصیتش رو حالا تو این چیزی که در حد توانایی خودم هست میگم. اینو اگر تو سنگ رو روی گرد بکنن، حالت همین توپ سنگایی که ما درست میکنیم چی بهش میگن؟ گوی. همین گویا رو و روش بکشن کبدای چرب و معمولا بی تاثیر نیست عمو جان، درمان میکنه. یک قدیم هم بو خاطر بوده که مثلا رو عملکرد بهبود عملکرد کبد تاثیر داره عمو جان، یعنی این راحت ترین شکل توضیحش بود. بیاین بافتار چطور تو هم تشکیل میشن. این یه بافت رسوبی هستش، یا رسوبات اینجا این یه زمان رسوب گذاری بوده عمو جان، یه ترک وسطش افتاده، یک لایه یک بعدی افتاده بیا اینجا، این یه لایه هستش، لایه گچی هستش عمو جان، یه لایه گچ وسطشه که مربوط به آخر رسوب گذاری بوده. باز سال بعد یا اون دفعه بعد تا اینجا باز دفعه. پس چرا این رسوبات کجان عمو جان؟ رسوب که اگر باشه باید بر اساس اینجوری باشه. این باعث چین خوردگی، باعث فرآیند کوهزایی میشه. چین خوردگی ها روی رسوبات باعث میشه که حتی ممکنه رسوبات اینجوری بشه، یا به صورت تاقدیس یا به صورت ناودیس. اون بستگی داره که چطور فشار لایه‌های پایین روی اینا تاثیر گذاشته باشه. یکی از این عوامل چین خوردگی، عواملی که باعث میشه که این رسوبات تغییر شکل بدن چین خوردگی ها هستش. چون در محل چین خوردگی ها ممکنه عمو جان رانش یا چیای دیگه رخ بده که آتش فشان‌های نقطه‌ای هم تشکیل بشه. بیاین این یه رگم وسطش تشکیل شده عمو جان، این رگ گچی هستش، این ژیپس هستش عمو جان، از خانواده این یه نوع ژیپس هستش. ژیپس آبدار این انهیدریت از همون خانواده گچ عمو جان. ژیپس و انهیدریت اسمش سخته عمو جان، خودش ساده از اسمش سخته. حالا ساده ترش میگیم که سخت نباشه برای دوستان، برای همه ما سخته. وقتی اسمی خارجی خب بیان بشه همه که رو سنگا شناخت ندارن. بیان اینجا، حالا این دوتا سنگو اینجا میذاریم. بیان اینجا، این سیلیس هستش، سنگ مادر عقیق. سنگ مادر عقیق یعنی سنگی که از این عقیق تشکیل میشه. این ارزشی برای برداشتن نداره مگر مواردش کاروینگ باشه که بخوان برای موردی به خاطر رنگش این درجه سختیش با عقیق یکی عمو جان، هیچ فرقی نداره. این عقیق سرخ هستش، این تیکه فاقد ارزش هست عمو جان، اینو نمیشه چیزی ازش. این تیکا رو تو طبیعت جمع‌آوری هم نکنن دوستان، اینا فاقد ارزشن. ریگ رفتین برای پای گلدون میخوان جمع کنین، خب اون ارزش برداشتن برای پای گلدون رو داره، ولی اگر خواسته باشین اینو تراش جواهری بدین ارزش برداشتن نداره. تراش جواهری باید حداقل بشه یک نگین سالم در حد 10 یا 15 ازش در آوردی. به منطقه من آشنایت کاملم ندارم، خب با این منطقه باید بیشتر دقت کنیم عمو جان. یه منطقه تازه هستش، ببینیم کدوم منطقهش هم کاوش هستش، همین که اینا رو که دیگه توضیح دادم. اینا هیچ کدوم سنگ ها چه سنگ هایی رو شما باید از طبیعت جمع‌آوری کنید. سنگ برداشتین رنگ سبز رنگ درسته، اون برای هاون خوبه. اون سنگ ها رو قدیم حالا هاون استفاده میکنه، سنگی که نور رد نکنه مگر موارد رنگش به حدی خوشگل باشه که یا اون زیبایی رو داشته باشه مثل فیروزه و لاجورد که جلاپذیر باشه. سنگی که جلاپذیری نداره نمیشه ارزش جواهراتی روش گذاشت. و اینم یه دونه عقیق زرد اصلی هستش. ما عقیق زرد تو ایران نداریم عمو جان،
عقیقای زرد همون عقیقای سفید بیشترین عقیقا از یک منطقه هستش تو خراسان رضوی که از اونجا استخراج میشه و رنگ میشن همون که از چین، بعضیش از چین میاد، بعضیش که تو همین خود یکی از شهرها رنگ میشن همون. یه نوع رنگ هستش. ما عقیق زرد خیلی به ندرت کم در میاد و عقیقایی که تراش میخورن بیشتر همون اصلیای کمرنگن به عنوان زرد که طبیعی هستش و عقیق زرد تو ایران کم هستش. حالا از کشورهای دیگه مثل برزیل یا هند اگر بیاد احتمال اصالتش عقیق. حالا این هم یه توضیح بدم اینجا عمو جان که در موردی که عقیق چی هستش و عقیق رنگ شده چی هستش، عقیق غیر طبیعی چی هستش. عقیق رنگ شده عمو جان، عقیق رنگ شده همون عقیق سفید هستش، عقیق مادر هستش که رنگ سفید داره، جذبه و جذابیتی نداره، طرفدار نداره عمو جان. اینا رو همچون تیکه تیکه بیان اینجا که دو سه تیکه سنگ خوب است، طرفدار و جذبه خاصی نداره عمو جان. میان یه رنگش میکنن، مورد عقیق هستش، درست هستش، عقیقه، سنگ رنگ شده است، عقیق هستش، پدر مادرش عقیقه، فقط رنگ نداشته رنگش کردن، میگن عقیق رنگ شده. عقیق تعیین یعنی توپی هستش عمو جان، یه توپی ریزه. خب این ممکنه دوستان بگن این شفتالعبده، ولی شفتالعبد نیست، این عقیق خرمایی هستش عمو جان. شفتالعبد از نور، از زیر که نور بیاد عقیقش رنگ سیاه رنگ تری داره، یه پوستی سفیدی معمولا حاشیه‌اش تشکیل میشه و از زیر که نور بیاد عمو جان یک حالت قرمز خونی رنگ رو با خودش میگیره. این اون حالت رو نداره، پس این عقیق خرمایی هستش. یه تیکی دیگه هم بود اینجا. خب بیا اینجا، این سلیمانی سفید هستش، این سه تا سیکه سنگ. خب این الان ارزش برداشتن داره، این دوتا نه، ولی زمانی دیدین که نه اینجا سنگ نداره، همینا هم که بردارین میتونین به اندازه یکی دو تا نگین ازش در بیارین، هر کدوم بسته به کار خودتون. یه زمانی هست که کار شما اصلا کارتون جواهراتی نیست، فقط میخواین ظرف و ظروف درست کنین. خب بیان کربنات کلسیم جمع کنین از تو رودخونه‌ای هستش که سنگ کربنات کلسیم تو رودخونه‌ها معمولا استحکام بالاتری نسبت به کوه‌ها دارن. بیان اینجا همونجا سنگ‌های کربنات کلسیومی که غلط خوردن تو رودخونه‌ها، اینا استحکام بالاتری برای تراش دارن تا سنگ‌هایی که به وسیله چکش و بیل‌های مکانیکی از کوه استخراج میشن. اینا برای تراش کاسه و موارد دیگه استفادهشون که همین ظرف و ظروف هستش یا مواردی که دوستان خودشون میدونن. این یک توپی هستش، نه پوسته عقیق وسط ژئوده، یک ژئوده هستش بلورش دیده میشه همونجا. خب اینا بسته به زمان رسوبگذاری داره. رسوبگذاری اگر سرعتی باشه معمولا فشردهی بیشتر هستش، اگر زمان فرایند بارگذاری سیلیس توی یک سنگ مدتدار باشه، بلورا تفکیکی هستن. این سنگ برای مورد خاصی گوی تراشی به درد میخوره دوستان. در غیر این صورت برای پای دکوری، پای گلدونی موارد استفادهش هم بگم من مجان که برای چی استفاده میشه. این برای گوی قشنگ در میاد، برای نگین این تراش نمیخوره مجان، مگر با چسبش مخلوطش بکنن دوباره تراش بدن. پس این ما فشردهش رو داریم، فشردهش تو بازار هستش، خود همین توپی هم فشرده در میاد، نیازی نیست سنگ نرم رو برداریم. یه زمانی از فیروزه، مثلا یه سنگ فیروزه هستش نرمه، خب قیمت فیروزه بالاست، حالا گذاشتن وسط چسب ترکی داره نرم تر هستش، مثل فیروزه کرمان نرم تر هستش، خب گذاشتن داخل چسب سنگ فیروزه از ارزشمند خلوص بالایی داره، گذاشتن داخل چسب تراش داره. ولی یه زمانی هستش کوارتز هستش، ما مقادیر زیادی کوارتز قابل تراش داریم، پس نیازی نیست دوستان اینو بردارن مگر مورد استفادهشون خودش از پیش تعیین کرده باشه. یک تراشنده واقعی عمو جان و یک کسی که تو طبیعت میره قبل از اینکه سنگو برداره، زمانی که سنگو برداشت باید بدونه میخواد چی ازش در بیاره. باطل برداری چه زمانی هستش عمو جان که سنگ طرف زیاد باطله، بدون فکر که نسبت به کارکردش، نسبت به عمل کردی که میخواد اون سنگ براش پس بده، همه سنگا رو جمع کردن، بعد کلی ضایعات جمع بشه رو هم دیگه. این یه تیکه عقیق هستش عمو جان، عقیق تاولیه. خب این یه تیکه عقیق
زرد رنگ هستش، حالت زرد نارنجو داره. خب اینم یه تیکه عقیق سفید هستش. نه این اگر بدونین که مثلا میتونین یه نگین ازش تراش بدیم، ما رنگ این رنگی که هستش مربوط به رنگ نارنج کمتر داریم کمتر هستش و اینم در حد یک نگین ازش در میاد اونجا، سلامتیش یک نگین هستش اونجا. خب بریم این مسیر رو ادامه بدیم عمو جان. اینم سنگا رو برمی داشتیم عمو جان یا دیگه نه همینجا بذاریمش. خب بعد از راه برگشت برخواهیم داشت. اینم یه دونه استیک بیان اینجا. اینم یه دونه تیکه سنگ هستش. این مقصم ویلکن نیست عمو جان، این رو دستم خیسه بو خاطر. یا این از لازم من طرف پر ترکه، این ارزش برداشتن ندارم. خب مسیح بیان اینجا عمو جان. این گیاه مقادیر زیادی آب داره عمو جان. بیان براتون بگم این رو ما تو اصطلاح محلی بهش میگیم دونه شور. خب دونه این مقادیر زیادی آب داره. حالا من ببخشین که یا اینو اگر مثلا یه جای طرف گرفتار شد که مثلا آب نبود، اینو زیر پلاستیک بذارن عمو جان، این مقادیر اینو جمع کنن زیر پلاستیک و اون حالتی که دیگه تو طبیعت آب جمع بکنن تو خدمت آموزش میدن پلاستیک. این مقادیر فوق العاده زیادی آب داره و حیواناتی که تشنه نمیشن توی بیابونا و توی این دشت ها از این گیاه میخورن. معمولا گوشتشون هم شورمزه میشه، خوشمزه میشه که این قدیم که پرواربندی میکردن عمو جان از این گوشت از این دونه شور بهشون میدادن، گوشتاشون فوق العاده لذیذ میشد. خب یه مسیری رو باز ادامه بدیم ببینیم چیزی رو زمین هست. اون قسمت رو شما نگاه کنم عمو جان. این سنگا که دیگه معروف حضور همه دوستان هستش، چندین بارم توضیح دادم. اینا کربنات کلسیم های هستش که رگای سیلیسی دارن عمو جان. این کربنات کلسیم هستش. خب به درد نمیخوره، به درد کاسه هم نمیخوره چون پر ترکه، ولی این به درد میخوره عمو جان. کدوم سنگ هستش به درد کاسه میخوره؟ مثلا به درد اون مصارف جدیدی که مثلا سینگ درست میکنه، اینه که ترکی توش نیست. اینا باید تو رودخونه ها، اینا درجه سختیشون، اینا که از کوه استخراج میشن نسبت به این که تو رودخونه قلط خوره درجه سختی کمتری داره و این بهتره برای اون کار. و این هم یکی هستش که آبی رگای سیلیسی هستش، یک رسوباتی هستش که آبی رگای اینا برای گوی تراشی زیبا در میاد. من امتحان کردم این سنگ برای گوی تراشی زیبا در میاد. خب بیاین اینجا. این هم یه نوع توپی هستش عمو جان، یه توپی دوکی شکله. یا این یک زاویه شکسته، این توپی به این حالت بوده. الان ما تو خونه داریم توپی های شبیه به این داریم. این یه توپی هست، این رنگش حالت دودی داره عمو جان. اینا رو میتونن نیا تو نور ببینن که وسط سنگ اینا شجر تک درخت تو این توپی ها تشکیل میشه عمو جان. اینا نیا این تو نور نشون میده که هیچی تو این سنگ نیست غیر از عقیق خالص. نیازی نیست برش دارن اگر که تو منطقه‌تون سنگ هست. اگر نیست و برای شکار رفتین، این یه توپی کامل هستش. اینا چی هستش رو توپی ها؟ اینا یک نوع زدگی ها هستش که خوردگیه. یعنی اون اینجا یک جایی بوده که سنگ مقاومت در مقابل عوامل فرسایشیش کم بوده، تو نقطه ضعیف بوده و این نقطه ها روش تشکیل شده. معمولا باباغوری ها تو این نقطه ها شیک میگیرن. این توپی کامل هستش. این هم میتونن تستش بکنن. حالا آب بزنیم عمو جان. یه قسمتش تاریکه. خب این تاریکیه، یه قسمت ممکنه مثلا مسئله داشته باشه. یا این الان جلو نور گرفتیم، این تاریکی مربوط به شینی بودنش هستش. حالا دوست دارن این مثلا از لازمن برداشتنش مشکلی نداره عمو جان، خوبه واسش، اونقدر وزنی هم نداره. و این یکی این سنگ رفته بودن جمع کرده بودن، جاسپر امپریال عمو جان. خب این سنگ هم برای گوی تراشی خوب در میاد عمو جان، ولی برای تراش جواهراتی نداره، برای زیبایی خوب هستش. اینا رسوباتن، کم کم رو هم دیگه تلمبار میشه، حالت رسوب گذاری. خب اینا همین حالت ها رو ببینه رسوبات چطور تشکیل میشه. این خودش یک برگی از تاریخ زمین شناسی هستش، یه ورق از میلیون ها صفحش. این سنگ ها رسوبات کم کم اومدن از ریز و درشت رو هم دیگه تلمبار شدن و ما اون سنگ های رسوبی رو کم کم شکل دادن. معمولا سنگ هایی هم که از اینا تشکیل میشن نوع کنگلومرات، سنگ های تروس از اینا تشکیل میشن. فکر کنم حدید نیست. نه
این سنگ سبز رو همون جمع کردن، این یک سنگ رسوبی هستش همونجا. خب این اصلا نه نور رد میکنه. یا این خیلی تو بارای دوستان بود عقب ماشین، صندوق عقب خیلی داشتن از اینا که این سنگ سبزه. خب این کجا نه نور رد میکنه، یه سنگ نرم هم هستش همونجا. نه این قدیم از این هاون درست میکردن همونجا. این سنگش حالت تراش برای تراش خوبه، برای تراش مصارفه که مثلا مثل هاون چیهای قدیمی از این سنگ تراش خورده، ولی این که به درد تراش جواهراتی و دوستان دنبالش تراش جواهراتی باشن به درد نمیخوره. بیا اینجا، این یه توپی هستش، یا یه توپی کامل هستش همونجا. این نقطهش سیاهه، اینجا امکان این وجود نداره اون نوری که شما حالا نور داشتن دوستان خیلی راحته، مثلا یک تیکه مثل خودکار، یک چراغ هست مثل خودکار که جاگیری هم نداره، از زیر راه ببرن دیده میشه اونجا. ولی اینجا برای ما امکان وجود نداشته، نه همراهمون نیست. این سنگو برمیداریم چون یه منطقه کدر و تاریک داره. معمولا شجر سیاه تو مناطق کدر و تاریک هستن همونجا، بیهیج نیست. حالا اگه شجر هم نباشه شینی سیاه هستش. بیا اینجا یه قرمز همراه وسطش سلیمانی آبی داره. خوبی به اندازه یه نگین همونجا ازش در میاد. سنگ رو نگاه میکنین میبینید ترکی نداره، یه نگین در حد 10 ازش در میاد. خب اینو برداریم مشکلی نداره، سنگش خوبه. یه چند دوستان خواهند بخشید بگن اینا فیلم ها رو چی کردن، باز یه چند مورد این فیلم ها رو سبکتر رو به زبون ساده ترم بیان بکنیم. اینم بیا اینجا یه توپی هستش همونجا در حال رسیدن هستش. این توپی از این سنگ کربنات کلسیوم نیست همونجا، این توپی در حال رسیدن از اون محدودش خارج شده، این هیچی نداره، یعنی هنوز در نارس هستش. بیا اینجا این سنگ رگه، سر رگه. معمولا سر رگه حالت تاولی پیدا میکنن، وسط رگه کمتر، نه که کلا دیده نشه. این از سر رگه جای جدا شده اونجا. سنگ هم حالت شجر نداره، بقیه سنگ همین حالت بالای سنگ که شجری به درد نمیخوره. حالا لازم من چیزی تو سنگ نیست اونجا. این سنگ این جاسپر هستش. بیا موارد استفادهش، این سنگو هم میتونن نگین کنن، طرفدارش کم هستش همونجا، نگین بشه طرفدارش کم هستی. گوی برای گوی تراشی و مصارف کاروینگ که مصارف سنگارم بگم که دوستان بدونن که توی برای چی میخواد. این برای نگین ارزش چندان زیادی نداره همونجا. برای کاروینگ گوی تراشی مصرفی که میخوان مثلا یه جای برای کاروینگ استفاده کنن خوبه، خصوصا تیکش اگر ترکی نداشته باشه همونجا بردارن، مثلا تیکا رو سعی کنن بالای 250 گرم و بدون ترک بردارن که به حداقل خواسته باشن بفروشن یکی بخره. اینم این شجره همونجا، اینو دیگه خودت تو دستت بگیر، این سنگ شجره همونجا، یه جایی ببر کنار اون نور کنار دیوار که دیده نخواهد شد. خب اینجا نشستیم یه دونه سنگ، این سنگ حدید هستش همونجا. بیا جلوتر دیده میشه، تصویر رو قشنگ نگه دار که حالت قرمزی. یکی از خواص حدید این هستش که موقع تراش آب قرمزی از خودش پس میده بهش، بو حالت بهش میگن سنگ خون همونجا. خب و یکی این که حدید اصل جذب آنربایی نداره. دوستان مثلا اینو به عنوان شاب سنگ بردارن، جذب آنربایی نداره، حدید از جذب آنربایی نداره، مگه اگه به زور یک چیزی طرف متوجه بشه، یه لمس کمی، یعنی یک احساس کمی که یک جاذبه خیلی کمی داره همونجا. و حدید از جذب آنربایی نداره. سنگ آهن جذب آنربایی داره، اون حدید نیست. حدید از جذب آنربایی نداره و توی یکی از فیلمام گفتم حدید اصل خواص خیلی زیادی داره و کم هم ازش هستش. حدید اصل یکی تو منطقه قم هستش، یکی همینجا منطقه خودمون، جای دیگه من تا حالا ندیدم که حدید، یکی اطراف کوه تپه سلام مشهد. این دو سه جا رو من
دوستان این تیکایی رو که پیدا کردن اونا حدید اصل بود و بقیه دیگه سنگ آهن بود. مثلا از منطقه خاف دوستان فرستاده بودن سنگان خاف بودن اونجا، اونا مال برای معادن سنگ آهنن و آهن ازش استخراج میکنن. جذب آن رو با یه فوق العاده هم داشت. اینم که خود دوستان میدونن دیگه، اینا حدید سماقی هستش. حدیدا کلا 2-3 رقم بیشتر نیست، حدید سماقی هستش همونجا. از اینا اگه باشه سلیمانی، اونم سلیمانی داره، اینا بیشتر سلیمانی داره که تقریبا حالت مثل جاسپر امپریال در میاد همونجا. بسیار نقوش زیبایی تو این حدید سماقی هستش همونجا. این سنگ قابل تراش هم هستش، من تراشم دادم برای دوستان، حالت نگین و فروش هم داشته. خب بیا این جاسپر قرمز، نه این سبک جاسپر قرمز یه جاسپر هستش خونی رنگ زنده داره، رنگ بروم داره. خب این برای ستراشی خوبه، خصوصا اگر تیکه‌های خوبی باشه برای مصارف دیگه کاروینگ هم خوب ارزش بدی نداره، یعنی جوری هستش که اندازه عقیق بالاتر هم حتی ارزش داره. ولی این سنگ ها، این سنگ جاسپر زرد یکی از فراوان‌ترین جاسپرها هستش تو مناطق ایران. یکی از بیشترین جاهایی که سنگی که پیدا میشه این جاسپر زرد هستش و خیلی فراوانی داره، مگر مواردش یک جوری باشه که دوستان جمع کنن که واقعا مشتریشو از قبل داشته باشن. زیاد جمع کردن که نقش دارم در اومد، ولی این دو جاسپر این نور رد نمیکنه، این نقوش جاسپر هستش اونجا. اینا اگر ترکی نداشته باشه برای گوی تراشی، خصوصا اینایی که نقشی روش دارن، اینا خوب در میاد و مصارف دیگهش به اندازه عقیق نیست. جاسپر زرد ما زیاد داریم و دوستان ازش زیاد جمع نکنن اگر خصوصا قصد فروش دارن. سنگش بد فروشتر هستش نسبت به جاسپر قرمز، بد فروشتر هستش. این سنگ سیلیس هستش که اول فیلم هم گفتن این سنگ مادر عقیق هستش. این سیلیسه، این کلسید نیست همونجا. درجه سختیش هم که یکی از راه تشخیصش همین درجه سختی رو به کلنگ بسابین، کلنگ هیچ تاثیر روش نداره. کلسیت رو بسابین، کلنگ روش خط میندازه همونجا. بیان اینجا. این سنگ مالون هست همونجا با ذرات میکا. این سنگ جاسپر هستش. همون جاسپر به سنگ اطلاق میشه که نور رد نمیکنه از خانواده زمین، خانواده سنگ آقا و نور رد نمیکنه همونجا، بیش میگن جاسپر. عقیق اونی که عقیق هستش باید نور رد کنه، حالا قرمز تا 30 طیف رنگی عقیق، هر رنگی باشه جزء خانواده عقیق هستش که اونایی که نور رد میکنن اینا جاسپرن. خانواده جاسپرن، رنگ‌ها متنوع، طرح‌های مختلفی دارن. اونایی که نور رد نمیکنن دوستان جزء جاسپر رده بندی میشن. خب آره، جایی که یک دونه پیدا بشه اون رودخونه معمولا حدید داره، یعنی تیکه حدید دیگه هست. یکی از خواص حدید اینه که سنگین‌تر از حالت معمولی، برو خاطر این سنگ با شاب سنگ اشتباه گرفته میشه. این سنگ ماسه سنگ هستش همونجا. ماسه سنگ یعنی ماسه تبدیل به سنگ شده، به زبون خیلی ساده دیگه. این سنگ هم یه نوع ماسه سنگ هستش که حاوی بعدن رگای سیلیسی وسطش تشکیل شده. خب یه مسیری رو بریم ببینیم اینجا جلوش چی، چون این رودخونه رو منطقه جدید، کاوش جدید هستش همونجا. اینم جاسپر هستش همونجا، نه جاسپر زرد رنگ، حالت لیمویی رنگو داره. زیاد ازش جمع‌آوری نکنن دوستان. جایی که عقیق هستش جاسپر خوش رنگو بردارین، خیلی طر خاصی داشته باشه اونو بردارین. والله عقیق به جاسپر زرد سره، عقیق سفید هم حتی باشه، چون زیاد جاسپر زرد ما زیاد داریم و خیلی خواهان ندارم اونجا. این رو گفتم بر اساسی که دیگه دوستان مثلا بگه ما که سنگ جمع کردیم نه هم میتونیم بفروشیم، همه رفت جاسپر زردی نباشه اونجا، لااقل تنوعی باشه عقیق. نیم این نور رد میکنه عقیقه. مثلا این هم حدید سماقی هستش، اینم سیلیس. یا این سیلیس هم اونجا، حالا که دیگه اینجا نشستیم یا هیچی نمیتونه اینو خط بندازه همونجا،
هیچ خطی روی نمیشه. همین کلسیت باشه، ما عین همین کلسیت هم داریم، هم به مزی که اینو نوک کلنگ بهش بخوره یه خطی با یک تراشه یه گرده ای از خودش پس میده. تو حالت ژیپس هم همون جوری هست همون جان که درجه سختیش پایین هستش. به راحتی تشخیص داده میشه که این سیلیس است یا ژیپس هستش یا کلسیته. کلسیت ژیپس که به همین ناخن تراش برمی‌داره همون جان. خب این سنگ همون جان شجر هستش. فکر نکنم که ترکی داره سالم چیزی ازش در نمیاد دیگه. دوستان خودشون میدونن به اون تراشنده که میخواد چی ازش در بیاره. اگر فکرش اینه که میتونه از این سنگ چیزی در بیاره جمعش کنه. اگر تو فکرش اینه که این سنگ مثلا سالم ازش چیزی در بیاد، از لازما اون سالم در نمیاد چیزی ازش، یه ترکی وسطش خواهد بود. چرا عمو جان تو رودخونه ها ما تنوع سنگ فوق العاده بالایی داریم؟ اینا از کجا تغذیه شدن؟ یک زمانی رگه ها در یک دوره قبل در بالادست و یا در محل تخریب شدن به وسیله گل و لای و املاح دیگه، اومدن یک جای دیگه کلی رگه ها از رگه های مثلا شمالی، جنوبی، غربی، از هر جایی که به اون آبراه متصل بوده انواع رگه ها تخریب شدن، اومدن با این گل و لایه ها حرکت کردن، دوباره رسوب گذاری شده. بیان اینجا دیده میشه عمو جان. سیلیس، جاسپر قرمز. خب همینجوری فقط برو جلوتر عمو جان. اینا هنوز دست نخورده است. همینا بعدا میان داخل، باز با فرسایش میان داخل رودخونه. یه تیکی کوچیک حدید، یه تیکه کوچیک دیگه حدید، اینا دو تا رو هم دیگه اینا. اینجا خب یک عقیق فوق العاده آبدار کبود، روتایل. اینو میبینین همونجا؟ این روتایل هستش. خب همینجوری توی دیوارا برو، این دیوارا یک ترانسه اکتشافی طبیعت براتون زده بدون زحمت. تو این دیواره رو نگاه کنین یک حساب کار دست آدم میاد. برین اینجا یه جاسپر قرمز، یه جاسپر فوق العاده قرمز دیگه نیا. این جاسپر ارزش برداشتن داره چون خیلی یک دسته همونجا. صبر کنید خیلی. خب صبر کنید، سنگ به نظر من شجره یه گوشش همونجا. ترکیبی از جاسپر، این ارزش برداشتن داره چون اصلا هیچ چیز که ارزش نداشته باشه همین جاسپر رنگ خونی رنگی داره، جاسپرش رنگ برم رنگ قشنگی داره، این ارزش برداشتن داره. این سبک جاسپر زرد نباشه، جاسپرهای قرمز رنگاش زنده باشن، رنگ فرق بین رنگ زنده و مرده رو بگم عمو جان. بیا اینو بهش میگن رنگ زنده، این رنگ زنده، این رنگ مرده، هر دو یک جاسپر قرمز رده بندی میشن. ببین عمو جان این رو بهش میگن زنده، این مرده. رنگش یک حالت مرده ای داره. معمولا رنگ‌های زنده طرفدار بیشتری دارن برای فروش. خب اینو بذاریم داخل کوله. چیزی هم اصلا برداشتیم عمو جان ما؟ یا سنگا رو همون تو جاده گذاشتیم؟ خب یکی دیگه هم که اومد برداشت مثل ما عمو جان. به اینجا حدید، نه این حدید هستش عمو جان. این حدید سماقی هستش. یه سبک، یعنی ترکیبات آهنیش بیشتر هستش. حدیدا معمولا پای ترکیبشون سنگای ماتیت، سنگا آهنن، یعنی بیچاره ساده آهن دارن. اینا ترکیباتشون حاوی آهن هستش عمو جان. بو خاطر رنگ قرمزشون هم با خاطر رنگ آهن هستش. هر اکسید، هر فلزی یه رنگ مخصوص به خودشو داره. آهن زرد و قرمز، گاهن آبی اگر ترکیباتش یه با دیگه اکسیدا مخلوط بشه ممکنه رنگ آبی یا سبز رنگ هم با خودش بگیره، در صورتی که با اکسید فلزاتی دیگه ترکیب بشه. بیشتر رنگ قالبش لیمونیت و هماتیت هستش که همون رنگ قرمز و زرد هستش. این همه تیکه جاسپر هستش. خب اینا ارزش برداشتن ندارن عمو جان. جاسپر زرد، نه این یک از فراوانترین جاسپرها هستش که تو هر جای دوستان برن اینا دیده میشه. این خزه هستش عمو جان، دیده میشه.
خزه‌ای ها اگه چند رنگ بودن عمو جان، مثلا سبز و قرمز و زرد و با هم داشت، ارزش برداشتن دارن. اگه تک رنگ بود دقت کنن برای مصرفی که میخوان استفاده کنن، چون بعدا طرفدار اون سنگ کم هستش، خریدار و طرفدارش کم هستش. سنگ های پرطرفدار هم معرفی کنم که کدوم سنگ ها هستن که خیلی طرفدار دارن و دوستان به راحتی میتونن اون سنگ ها رو بفروشن. کسایی که کار تراش جواهراتی انجام میدن، این آراگونیت هستش همونجا. اینجا سنگ های آراگونیت با درجه سختی 3، این آراگونیت هست. لایه هست، این لایه آراگونیت، این آراگونیت سفید هست. عقیق سرخ هستش، عقیق سوسنی ارزش خیلی خوبی داره. عقیق سرخ و سوسنی ارزش خیلی خوبی داره. حالا بیا که بس گم نکنم اینجا به این یک توپی کامل هستش. نه فکر کنم یعنی وسط گلولایه هستش دیگه، نه دست نخورده. نه این یک توپی هستش. خب این رو ما میبریم حالا برش بزنیم. سالمه عمو جان، سالمه. یه عقیق سلیمانی هم که ازش در بیاد خوب هستش، حداقل 2 تا 3 تا نگین پس میده. به درد هیچی که نخوره، به درد پولیش سنگ میخوره. 2 تا سنگ جفت هستش. اینا رو دوستان مد نظر قرار دادن. بعد دوستان مثلا عنوان میکنن تو کانالا، من شنیدم که ما رفتیم 20 تن سنگ جمع کردیم هیچ کی نمیخره. عکسی میفرسته 20 تن رفته جمع کرده، همه جاسپر زرد، همه جاسپر. اینم یه نوع جاسپر هستش عمو جان، خوبی به ارزش برداشتن ندارم. این یه تیکه حدید هستش عمو جان، یا وزنش حدوداً 1.5 تا 1.7 برابر عقیق هستش عمو جان، نسبت به سنگ‌های دیگه. سنگ هم هستش با شاب سنگ اشتباه گرفته میشه، موقع تراش رنگ قرمز پس خواهد داد. این حدید هستش، حدید اصل هستش، با سنباده 1000 خودتون عکستون توش دیده میشه. عقیقی که مات باشه به درد زیادی نمیخوره، مگر مواردی که دعای چیزی. این عقیق خیلی کیفیت بالایی داره. خب یک مسئله رو مجتبی عنوان کردن که بگم داخل کانال خیلی شلوغ شده، دوستان نمیتونن جواب فروش سنگا و خریدارا رو بدن. خیلی حجمتون زیاده، خدا رو شکر حجمه که دوستان پیام میدن خیلی از حده که اینا بتونن جواب بدن. یک مقداری به سایت مراجعه کنن، لااقل که اونجا راحت‌تر هستش برای ثبت سفارش، راحت‌تر هستش. دوستان به سایت هم که مراجعه کنن، سایت هم آقا مجتبی اداره میکنن و راحت‌تر خواهند تونست به مقصدشون برسن انشالله. موفق و مؤید باشن دوستان. همچین شکارهای رو تو طبیعت تجربه بکنن. هرچند 2-3 تا فیلم میخوام در مورد شکارهای ساده و تشخیص سنگ‌ها به صورت ساده که دوستانی که تشریف آوردن خیلی از شکاراشون یک کوچیک نقصایی داشت که من در حد توانای خودم بهشون یک کمکی، در حد توانای خودم عمو جان یک کمکی بشه که شکارهای بعدشون موفقیت آمیزتر باشه. موفق باشه.